دوستان خوبم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس تراپیست و زوج درمانگر. من به کمک ویدیوهایی که میسازم به شما کمک میکنم که زندگی جنسی بهتر و لذت بخشتری داشته باشید و از اون لذت بیشتری ببرید. امروز میخوام درباره فانتزی جنسی باهاتون صحبت کنم. یکی از مواردی که معمولا وقتی که من میخوام با مراجعه جدید کار کنم من رو بسیار ناراحت میکنه یا از دایرکت هایی که از شما دریافت میکنم، اونم میزان شرم و گناهی هستش که بسیاری از افراد درباره فانتزی ها و تمایلات و خواسته های جنسی خودشون دارن. مراجعانی که فراتر از باور و تخیلاتی که دارن شکنجه میشن توسط تخیلات خودشون، مثلا میل به سلطه یافتن توسط یک زن، تحقیر شدن یا حتی بوسیدن پاهای پارتنرشون که اونها رو بسیار ناراحت میکنه. مثلا اینه که جامعه به ما میگه که ما قصد داریم که رابطه جنسی، میل و تحریک رو به صورت خطی و در واقع نرمال تجویز کنیم و اگر شما خارج از این نرم، اون چیزی که مثلا جامعه تعریف کرده عمل کنید، منحرف در نظر گرفته میشید. ببینید برای اکثر ما هنوز هم داشتن رابطه جنسی مثل یک راز کوچیک میمونه که فقط شاید با یک متخصص، با یک سکس تراپیست بتونیم اون رو در میان بذاریم. ولی و بیشتر ما تمایلاتی داریم که خارج از رابطه جنسی و این کاملا طبیعی هستش، هیچ مشکلی نداره. بعضی از ما مثلا سکس خشن رو دوست داریم، بعضی از ما نه، یک سکس کاملا نرمال رو دوست داریم. هیچ کدوم از اینها به این معنا نیست که مشکلی در رابطه با شما یا در رابطه با رابطه جنسی شما وجود داره. آدم ها، افراد، انسان ها برای برانگیخته شدن به فعالیت ها و کارهای متفاوتی نیاز دارن. پس اینها رو طبیعی در نظر بگیرید. ولی اینکه این تخیلات حالا چجوری شکل میگیره، دیدگاه ها و نظریات متفاوتی وجود داره. برخی از دیدگاه ها میگن که در کودکی شکل میگیره، برخی از دیدگاه های روانشناختی دیگه میگن اینها کمبودها و در واقع زخم هایی هستش که ماها در طول زندگی شاید دیده باشیم و اونها رو به این روش میخوایم تخلیه کنیم. مسئله اینجاست که ما نمیدونیم با این خواسته ها باید چی کار کنیم. ببینید، هر چقدر که شما بخواید این خواسته ها رو سرکوب کنید، اونها رو انکار کنید، احساس عذاب و ناامیدی بیشتری میکنید. ما اولین کاری که توی جلسات درمان انجام میدیم و اینه که این خواسته ها رو در واقع عادی کنیم، عادی سازی خیالات جنسی رو انجام میدیم. این هیولای ترسناک، این خیال عذاب آور رو که برای خودتون ساختید، به صورت با عادی سازی باعث میشه که شما بتونید با اون به راحتی کنار بیاید. زمانی که ما گرایش های جنسی خودمون رو درک میکنیم، تمایلات جنسیمون رو میپذیریم، میتونیم به اونها با یک دیدگاه متفاوت نگاه کنیم. میتونیم دیدگاه خودمون رو نسبت به اون مثلا فانتزی، نسبت به اون خیالی که داریم تغییر بدیم و اون رو به عنوان یک بخش سالم از زندگی جنسی خودمون در آغوش بگیریم و از اون لذت ببریم. بله، این رو قبول دارم که ممکنه برای پارتنر، برای خود شما درک این خواسته ها، درک این تخیلات مشکل باشه. بنابراین کمک گرفتن از یک متخصص، از یک درمانگر و یک سکس تراپیست مجرب میتونه ایده خوبی باشه. این رو هم لطفاً به یاد داشته باشید که نیازی نیست که همه خواسته ها و همه تمایلات در واقع بیان بشن. بعضی از اونها میتونن برای همیشه در فکر ما باشه، برای همیشه در سر ما باشه و ما همیشه با اون زندگی کنیم و صرفاً برای روشن کردن ما، برای برانگیختن ما از اونها استفاده بشه. در واقع این خود شما هستید که میخواید به اون فانتزی یا اون خیالی و تصوری که دارید عمل کنید و یا اینکه اون رو همیشه در سر خودتون نگه داشته باشید. موضوع اینه که شرم و خجالت رو کنار بذارید و راجع به تخیلات جنسی خودتون صحبت کنید و اگر اونها رو نرمال نمیدونید درمان کنید.
ولی یک نکته بسیار مهم رو که باید در نظر بگیرید اینه که یک قانون اصلی و اساسی برای بیان فانتزی های جنسی وجود داره که شما بخوایم حالا از انحراف اون رو جدا کنیم، اون هم رضایت بین پارتنرها هستش. یعنی چی؟ یعنی اگر شما میخواید یک عملی رو انجام بدید و پارتنر شما به انجام عمل اون عمل رضایت نداره، به هیچ عنوان اون رو انجام ندید، چرا که این باعث آسیب به رابطه شما، رابطه جنسیتون، رابطه دوستیتون، رابطه زناشوییتون میزنه. لطفا اگر در یوتیوب ما رو فالو میکنید، سابسکرایب کنید، این ویدیو رو بر دوستانتون به اشتراک بذارید و با به اشتراک گذاشتن این ویدیو از من حمایت کنید. ممنونم.